سلام نازنین. سلام سوهل جان، چطوری؟ عالی بابا، دلمون تنگ شده. کجایی آره، شما؟ یادش بخیر میرفتیم قدم میزنیم، هم محله‌ای بودیم سوهل. آره، بچه هرمزانیا کلا یه مقداری حسابشون جداست. چه خبر، چطوری ردیفی؟ من شکر خدا خوبم، بد نیستم. یه مدتی بود هم کمکار شده بودم، هم تو پادکسته، هم یه مقداری تو کارهای دیگه. خیلی خیلی خسته شده بودم، خیلی درک شده بودم از کارهای زیادی که داشتم پشت هم میکردم و اینا. یکم مسئول جمع کردم و رفتم یه بک کانتری کردم و سوار قایق شدم و رفتم و شروع کردم فقط به ستاره ها و به کازموس و به یونیورسیتی کردن. یکم دوباره خودمو پیدا کنم. آره، من هر از گاهی نیاز دارم، میدونی، من هر از گاهی نیاز دارم یه سشن با خودم برم، دوباره همه چیو یه بالا پایین بکنم، یه بررسی بکنم، تو خودمو یه نگاه بکنم، بعد دوباره بیام دوباره تو بیرون. خیلی آخریا داشتم میپریدم به همه، یعنی با هر کی صحبت میکردم و اینا داشتم میپریدم، فهمیدم خودم دیگه فهمیدم حالا روزم خیلی آره دیگه، همونو رفتم شروع کردم یه مقداری با خودم خلوت کردن. تو خودت چطوری؟ تو که دیگه واقعا دیگه شروع کردی به بچه داری و 2 بچه‌ت هم به دنیا اومد. آره دیگه، ما دیگه دیدیم تو کرونا که بیزنس رو نمیدونم به کار کاسبی خوابیده، حداقل یه تولید فرزند داشته باشیم، شاید اون به نتیجه برسه. شوخی میکنم. آره من دیگه خیلی به صورت اتفاقی دیگه نورا به دنیا اومد و امیلیام که دختر کوچیکم یه ماه پیش به دنیا اومد و خلاصه مشغول این اتفاقات رو دارم سعی میکنم که زندگی رو الاین بکنم، چجوری برگردم سر کار. خلاصه فعلا یه نصف روز در روز دارم کار میکنم تا ان شاءالله از 2 هفته دیگه فول تایم بشم دوباره. چطوره تجربهش نگین؟ چون برای میگم نگین نازنین، چطور؟ به خاطر اینکه از یه طرفی هم مثلا من نه که خودم دور و وریام خیلی الان شروع کردن به بچه دار شدن و دوستام دارم میبینم تو سن خودم. آره یه مقداری یه تصمیم، ببین مسلما تصمیم خیلی قشنگیه، ولی یه تصمیمی که برگشت نداری به لایف استایل قبلی دیگه یه جورایی، میدونی. و من به خاطر این قضیه، من اصلا یه سری مسائلی و مثل ازدواج کردن، مثل بچه دار شدن، من کارهایی که یه مقداری ریورتش نمیتونی بکنی و برگردی عقب و من پستپون کردم و یه جورایی هم یواش. آره نه میشه کرد. آره یکم چیز دیگه حجمش، آره یه مقداری به هر حال، آره اون کارو میشه کرد. ولی خب ازدواجم خب میتونی تو، یعنی من اعتقادم اینطوریه که 1-2-3 سالی میتونی تو ریلیشنشیپ باشی و قشنگ باش، خلوص نیت و شخصیت و همه چی اینا آشنا بشی و بعد اون کارو انجام بدی. ولی خب بازم میدونی به هر حال بازم یه لایف استایل چنجه. حالا درست نمیتونی برگردی ولی خب یه آدم دیگه خواهی شد دیگه. حالا با این اوصاف الان چطوری شده؟ یعنی فکر میکنی انگیزه رفته بالاتر، انرژی رفته بالاتر، نگاهت به زندگی عوض شده؟ اتفاقا من خیلی دوست دارم بشنوم از شما که الان مثلا تو تجربه دومت هم هست. معمولا من یه دوست دیگه هم من دارم که کیاوش، اونم دخترش الان 3 سالشه و داره به بچه 2 هم فکر میکنه. من اینجوریه که مگه بچه اول دهن تو سه، من دارم میبینم دهنت سرویس شده، تو چجوری داری بچه 2 فکر میکنی؟ این چجوری؟ آره نه ولی میبینم، یعنی خودشون میبینن که مثلا خیلی بچه داره اذیت میکنه ولی باز انرژی یه بچه دیگه هم دارن و من یه احساسی میکنم که حتما یه چیزی هست که اینا میتونن این کارو بکنن، یعنی حتما یه چیز زیبایی توی این قضیه هست که حتی حاضرن دوباره برن براش. دقیقاً. ببین اتفاقی که افتاد سالها همش داشتم فکر می‌کردم که خب حالا در مورد ازدواج که خب من همیشه این کانسرنی که تو گفتی داشتم، اما همیشه با این مسئله حلش کردم که هر موقع نخواستم بالاخره دکمه غلط کردمش کار میکنه. حالا ممکنه سخت کار بکنه اما بالاخره کار میکنه دیگه، حالا میشه یه جوری اتوش کرد. اما خب بحث فرزند و بچه همیشه این دغدغه رو من داشتم از 2 تا زاویه. یکی این که از زاویه پرسونال دیولپمنت و رشد شخصی اینا همیشه فکرم این بود که آقا بذار اینم انجام بدیم، بذار اینم بذار شرکت به اینجا برسه، بذار اون استارتاپ رو بزنیم، بذار این اتفاقی بیفته. خب به نظرم مسیر اشتباهی رو اونجا تا حدی طی کردم. اما از زاویه شخصی خودم هم همیشه احساسم بود همین که داری میگی، این مسئولیت رو بالاخره چجوری باید هندلش بکنم. واقعا هم دفعه اول یعنی سر نورا با خیلی پیچیدگی‌های ذهنی من رفتم سراغش. یعنی
موقعی که فهمیدم که بار دارم، من 4 ماه افسردگی شدید وحشتناک داشتم. با آدمای دور و برم که خوشحال بودن قطع ارتباط کردم، گفتم شما همتون میخواید من نابود کنین، من تموم میشم، من دیگه فلان اینطوری اونطوری. و خیلی شرایط بدی رو گذروندم تا اینکه تونستم با موضوع کنار بیام، در حقیقت لمسش بکنم و اصطلاحاً تو اون جرنیه همراه بشم. و وقتی که به دنیا اومد نورا، من تازه فهمیدم که اصلا یه چپتر دیگه است. یعنی همینی که تو داری میگی، در کنار این که احساس میکنم من داره صداش میاد داره، در کنار این که در حقیقت احساس میکنی که عرضم به خدمت شما از لحاظ فیزیکی اگزاست میشی، همین که داری میگی، یعنی مداوم با انرژی زیادی خسته میشی، شلوغی میکنه، بالا میکنه، پایین میکنه. اما برای من که یادم ورکاهالی که خیلی بیزنس اورینتدی بودم و علاقه در حقیقت عجیب غریبی داشتم و بودو احساس میکردم همیشه میگم روی تردمیلی هستیم که نمیدونیم فقط کجا داریم میریم، فقط داریم میریم، این سرعت بیشتر میشه. احساس کنم باور نمیشه، مثل این کارتونا انگار این صحنه میره کنار، یه صحنه دیگه به زندگیت اضافه میشه که اصلا یه انگیزه عجیب غریب زندگی. یعنی تو صبح پا میشی دیگه به امید اون تارگت لزوما پا نمیشی، یک چیزی هست که احساس میکنی موندگاره، یعنی یه بچه‌ای که باید بهش برسی، انرژی بذاری، رشد میکنه، باید اینتراکت میکنه و وقتی هر قدم که بزرگتر میشه احساس میکنی اصلا اون میوه اون زندگیه و اون شیرینیه اینه. یعنی من در تمام روزایی که با کلی سختی و فشار مثلا شرکت تموم میشه، همیشه منتظرم که برم خونه، میدونم چون یه صحنه هست اونجا که اصلا من از دنیا میکنه دیگه، برام مثلا اهمیت پیدا نمیکنه که چی گذشته و یه چیزی که در تمام زندگی میتونم روش حساب کنم. خلاصه نورا که اون اتفاق افتاد، در مورد امیلیان واقعا من فکر کنم باید بیارمش یه رسم. آره برو بچه داری ببین میگم من میترسم. میشنوی صدا؟ آره من داشتم با خودم و بچه ها صحبت میکردم، با بچه ها بیننده ها. آره نه من در همین اتاقم بچه رو ستاپ کرده بودم اما که بخوابم و بیدار شدم. آره این عروسک میمونه. سلام نمیبینه اونجا هنوز نمیبینه، کلمه‌اش هم نمیتونه نگه داره. خلاصه این که برای من واقعا تبدیل شد به یه اتوینا شیر بچه و ما این پایین در حقیقت داریم رسیدگی میکنیم، اما برای من واقعیتش تبدیل شد اصلا به یه مسیر متفاوت زندگی و یه لحظه ببخشید من راحت باش هندوور رو کنم بچه رو. خب و در مورد حالا دومی خیلی دیگه با فاصله کوتاهی شد اما هیچ مقاومتی دیگه وجود نداشت. یعنی من مطمئن بودم که دلم میخواد که یه خانواده بزرگتری داشته باشم با همه اون پیچیدگی‌ها، اون شیرینیه. به نظرم اتفاق خیلی زیادی و نکته هم درسته. در عین حال هم همیشه این ترس باهاته که بالاخره مسئولیت بیشتری داری، مجبوری زندگی تو سر و سامون بدی سر یه سری چیزایی که فکر نمی‌کردی. به نوعی در زندگی نظر من حتی تو اگه ازدواج هم کرده باشی مثل یه پارتنر رو در حقیقت زیاد حس خانواده نیست. برای من حس خانواده اون موقعی ایجاد شد که نورا به دنیا اومد و ما یواش یواش در تبدیل به یه خانواده شدیم. خلاصه آره به نظر اتفاق سختیه، مسئولیتش هم خیلی مسئولیتش هم در حقیقت مسئولیت بسیار زیادی، اما جنبندیم اینه که در لانگ ترم تاثیر خیلی زیادی داره و زندگی آدم به یه تعادلی قشنگ میرسونه که من از این تعادل خیلی خوشحالم. با اینکه به عنوان یه زن خیلی خیلی سخت داره، مسئولیت مادر بودن، شرکت، کار، نمیدونم و عذاب وجدانی که دینه شاید برای یه مرد خیلی حل شده است که آقا بچه‌ت به دنیا اومده چند وقت بعدش برمیگردی سر کار. برای زن اینطوری نیست و اون احساساتی که توش درگیره خیلی خیلی سخته. منم هنوز لزوما سولوشن خیلی تمیز و مرتبی پیدا نکردم بگم همه چیز ایدئاله، واقعا نیست، اما
فکر می‌کنم که تصمیم بهتری گرفتم کاش زودتر این اتفاقات تو زندگی. آره ببین من یه حرفی که زدی اینه که به قول تو ما توی زندگیمون یه جورایی تا قبلی که بچه وجود بیاد و اینا خیلی به صورت مصنوعی و آرتفیشیالی یه سری گل برای خودمون گذاشتیم که به قول تو تارگت امروز اینه و به قول خودمون با انگیزه آره با اینا زنده ایم و داریم با اینا میریم جلوتر و با این چیزا خودمون رو موتیویت کردیم و به قول تو همیشه یه حالتی هم برامون به وجود اومده که همیشه وایسادیم، یعنی همیشه احساس میکنیم که تا این کارو نکنیم و این کارو نکنیم اجازه یه سری کارا رو به خودمون ندیم. من اول این کمپانی رو بزنم، من اول این کمپانی شکل بگیره، من اول این شرایطو بگذرونم، من اول سری ای ریز بکنم، من اول این کارو بکنم و یهو میبینی همینجوری تو زندگی وایسادی. اتفاقی که برای شخص منم افتاده، منم هی دارم من از 17 18 سالگی دارم کار میکنم ولی الان شده 32 سالم و احساس میکنم همش مرتب در جهت گل بعدی هم و تمومی نداره و یواش یواش دارم کارهایی که تو روزانه میخواستم انجام بدم از زندگی طبیعی دارم دور میشم و دارم میبینم خب اگه قرار باشه زمان بخواد بدی 35 سالگی دیگه داری نزدیک میشی بهش و دیگه زمانشه. ولی به قول خودت یواش یواش این حرف کلیشه‌ای که باید تو لحظه زندگی کنی و واقعا جورنی قضیه مسیر قضیه است و نرسیدن مقصد هدف نیست و این حرف کلیشه‌ای یهو تازه بهش میرسی، تازه میفهمیش و هر چقدر به 40 سالگی نزدیک میشی اینو پررنگ‌تر احساس می‌کنی. یعنی تازه من 32 سالم بود زیاد این احساسا نشون هنوز سرپا بودم. دیروز یه پادکستی گوش می‌دادم راجع به هپینس بود. خب میگه آدما تو زندگیشون اومدن تعریف کردن که من اگر نمیدونم آیلتس بگیرم، من اگر دانشگاه برم، من اگر این کارو بگیرم خوشحال میشم، من اگر این به قول تو این تارگتو بزنم خوشحال میشم. که در اصل که میگفتش که مسیر رو همه ما داریم اشتباه میریم، به خاطر اینکه هپینس اصلا خودش منشأ به وجود اومدن خیلی اتفاقات دیگه است. یعنی آدم‌ها باید یاد بگیرن که اول خوشحال باشن و بعد بر اثر اون موتیویشنشون میره بالا، انگیزهشون میره بالا، انرژیشون میره بالا، هوششون میره بالا که حالا توضیح میداد که مسیرهای چیه. خلاصه در همون راستا ما همش دنبال یک معجزه‌ایم، یک امام زمانی که بیاید و در حقیقت ما رو از اینجایی که هستیم دیگه تمام بشه دیگه، یعنی بگیم اوکی ما چشه. منم احساسم همین بود و برای اولین بار با اومدن نورا احساس کردم که نه اصلا زندگی یه چپتر دیگه است دیگه. حالا اون تارگت و اون بدوه واقعا اولویت هست اما دیگه اولویت شماره 1 نیست. یعنی من یه انگیزه دیگه تو زندگیم پیدا کردم که اونقدر میرا نیست که مثلا میگم اوکی تارگت این ما هم زدیم، تارگت سال هم زدیم، تارگت من بعدی هم زدیم، خب اوکی الان نگاه کنیم اوکی بعدش خلاصه آره همه رو زدیم بعدش این اما بعدشی هم خلاصه داره. اما موضوع پیچیده‌ایه دیگه به نظرم در اصل آمادگی ذهنی جدی میخواد و فقط به این سادگی هم که من توضیح دادم نمیشه باش کنار. من هرچند که اعتقاد خودم اینه که من اونقدر سخت گرفتم موضوع رو هی به عقب انداختم، یعنی خیلی از آدم‌هایی که ساده تر گرفتن خیلی راحت تر هم رفتن توش مواجهه کردن، بچه‌هاشون هم بزرگ شدن. آدم که همه چیز زیادی آنالیز میکنه همیشه زندگیش هم پیچیدگی بیشتری داره. آره ببین این ناوال که یه راجع تو پادکست هم راجعش صحبت کردیم، این شخص که کوفاندر انجل لیست هم هست و تقریبا حالت مانک هم هست، یعنی یه مانکیه که تو سیلیکون ولی بیلیونر هم هست و راجع به هپینس هم خیلی صحبت میکنه. یه جمله که ازش راجعش حرف میزنه من خیلی دوست دارم راجع به اینه که تو اگر خیلی فکر میکنی آدم باهوشی هستی و خیلی بچه اسمارتی هستی، چطور پس فیگور اوت نکردی که چجوری هپی باشی؟ یعنی تو که فکر میکنی اینقدر میتونی همه مسائل رو حل بکنی و مشکل رو حل بکنی، چجوری هم راه هپی بودن خودت رو پیدا نکردی؟ میدونی؟ و آخه یه جمله دیگه هم داریم که هر چقدر که باهوشتری به خاطر اینکه با مسائل دنیا بیشتر بهشون فکر میکنی و بیشتر درونگرایی و بیشتر آنالیز میکنی مسائل رو، بیشتر پی میبری که قضیه یه مقداری واقعا سخت‌تر از اون چیزیه که فکر میکنی، یا به یه پوچی هم حتی بعضی موقع میرسی که البته اون پوچیه حتی برای من جذابیت داره. یعنی من با اینکه دنیا واقعا به این نتیجه برسی که دنیا واقعا یه اِوولوشنیه و این اتفاقا افتاده و لزوما هم قرار نیست برمی داشته، من با این ایده خیلی راحت تر ارتباط برقرار میکنم تا اینکه قرار بود یه چیزی باشه. یعنی من با این ایده‌ای که یه چیزی قرار باشه کمتر رابطه برقرار میکنم. اینی که هیچی نیست خیلی به من فریدام و آزادگی بیشتری میده تو تصمیم گیری و تو کارهایی که میخوام بکنم، در اینکه واقعا مهم نیست. یعنی اینی که اصلا هر کاری هم داری میکنی مهم نیست، بیشتر کارا رو مهم میکنه. ولی این جمله ناوال که واقعا اگر تو فکر میکنی اینقدر اسمارتی چرا
پس هنوز فیگورات نکردی هپی باشی. آره این خیلی خیلی جمله خیلی باحالیه برای من. حالا بحث ما که پس جالبتر میشه نازنین دانشوری که بچه‌م داره و کمپانی داره ران میکنه. نازنین، یکی از چیزایی که اتفاقا همیشه تو ذهنم بود باهات صحبت بکنم، ببین به هر حال خودمونیم، تو به هر حال تراکشن زیادی توی پی آر و کلا تخفیفان و اینا به خاطر زن بودنت گرفته، به خاطر یک زن آنترپرنوری بودن، و خب ایران هم مسلما شرایط خاصی داره. همینجا توی این ورش هم این داستان هست، یعنی توی امریکا کاناداش هم خانم بودن و سی او شرکت بودن هنوز اینجا هم حالتی داره که خیلی تعدادش زیاد نیست. آره یعنی همه هنوز دنبالشن. حالا دیگه چه برسه به ایران. چقدر دوست داری راجع به این موضوع؟ چون مثلا تو سیلیکون ولی یه جا هست، مثلا تو این تیوی شوی سیلیکون ولی یه دختره رو دارن استخدام میکنن، دختره انجینیره، بعد اونجا اچ آر میاد بهش میگه که اچ آر میاد ازش میپرسه که تو مثلا اچ آر میاد میگه که اگر انجینیر استخدام کردین اگه دختر باشه که چه بهتر، میدونی. بعد اونجا توی یه دختره رو که داشتن باش مصاحبه میکردن، انجینیرم بوده، خیلی خوب بوده، میگم بیان استخدامش کنیم. بعد یه اچ آر میگه که چه بهتر وومن انجینیر هم هستی، میگه I'm not a woman engineer I'm an engineer، میدونی. و یه جورایی هم مثلا داشت بهش برم میخورد که اصلا چرا بین من داری فرق میذاری که حالا چون مثلا من دختر انجینیرم مثلا حالا شاید بهتر باشه. این مسئله برات توی ایران تا حالا یعنی مثلا برات پازیتیو بوده؟ دوست داشتی بگی یه خانومیه که توی ایران آنترپرنور بوده، یا چون همه فکر میکنن این قضیه که لزوما یه چیزی که تو رو شاید سوار شده باشی و خیلی هم حال کرده باشی و خیلی هم خوب باشه، ولی از این ور من دیدم که خیلی از خانوما اصلا حال نمیکنن این دیفرنشیتر فاکتور رو بذارن، این تفاوت رو بخوان آگاهانه نشون بدن. چجوری میبینی این قضیه رو؟ میفهم. ببینم واقعیتش توی دو تا بچه داره این صحبتی که داری میکنی. یکی در مورد شخص خودمه، یکی در مورد فضای زنا توی محیط کاره. خب در مورد خود من واقعا به خاطر نوع تربیتی که بابام کرده و دختر داشت و مثل حالا پسرها به نوعی ما رو بار آورد، هیچ موقع زیر بار اون شاید ظرافت‌های زنانگی نرفت یا برای سخت بود، دلش می‌خواست جور دیگه تربیت انجام بده. برای خود من هیچ موقع این اصلا نمیفهمیدم که این یک آپشنه، این یک تفاوته، این یک میدونی یعنی این یک نقطه، حالا چجوری بگم، همون نقطه دیفرنشییشنه. یواش که در حقیقت موقعی که کار میکردم که اصلا نمیفهمیدم، توی سال اول تخصصم باز اصلا نمیفهمیدم که داستان از چه قراره. یه خوردی که توی فضای شاید اینترنشنال وارد شدم، توی فضای نمیدونم سخنرانی‌ها این طرف و اون طرف و دغدغه‌های حالا شاید گاهن سیاستگذاری و صحبت‌های پیرو حوزه زنان و این بولد شدن و کنفرانس‌های مختلفی که اصلا پیرو این موضوع به وجود میاد. فکر کنم مثلا 3-4 سال پیش بود که من اصلا شاخکم دراز شد که آقا چه خبره. همیشه تا قبل اون فضا اصلا این ذهنم انقدر بایاس نبود. بعد تمام تلاشم این بود که خانوما بیشتر باشیم، بیشتر مثلا میدونی همیشه این حس رو داشتم که زن‌ها، یعنی همیشه هم نگی یه ایرادی که به من میگیره میگن مثلا چرا احساس می‌کنم باید مثل تو باشن، یعنی همه قرار نیست مثل تو باشن. من میگم نه، این آدما نباید برن، این آدما تلاش کنن، این آدما فلان. میدونی زیاد این حس و فضا رو نداشتم. شرکت سازمانم کوچیک‌تر بود و داستانش از همون طرفه. 3-4 سال گذشته که این فضا به وجود اومد دیگه، فضای شخصی من یه خورده، یعنی تصمیم شخصی من چی فکر میکنم تو این فضای کمرنگ شد. من یه جورایی میدونی نوع نگاه هم به این سمت رفت که آیا به قول تو این نوع نگاه درسته، این نوع نگاه غلطه. واقعیتش 1-2 سال اول منم دقیقا همینطوری فکر می‌کردم، یعنی خیلی هم جدی می‌جنگیدم و خیلی هم میگم آقا اصلا مصاحبه‌ام هست، یعنی تو فضای اینترنت هم حتی نگاه کنید اصلا خیلی جدی میگم آقا اصلا چرا میپرسی، اصلا این نوع نگاه من قبول ندارم، خانم آقا نداره، چرا اینطوری می‌کنی، یعنی خیلی منتقد جدی بودم به این فضا. یه خورده که رفت جلو و باز یه سری چیزا رو فهمیدم، یه سری چیزا رو باشون برخورد کردم، احساس کردم که در کنار اینکه اعتقاد دارم و قبول دارم که دنیا هیچ جاش عدالت توش رعایت نمیشه، توی این بخشه به خصوص در فضای کاری موجود حالا زنا در توی فضای جایی که دارن کار میکنن، این ماجرا خیلی بولتر و در حقیقت سخت‌تر رعایت نمیشه. حالا توی مقاله های مختلف از جای مختلف هست که در حقیقت
صحبتی که هست میگن که آقا مردها رو وقتی دارن اسس میکنن، ما خودمونم همینیم، بعد من اینو که شنیدم به خودم برگشتم دیدم چقدر منم همین جمله. مردها رو که دارن ارزیابی میکنن بر اساس پتانسیلشون ارزیابی میکنن، اما زنها رو وقتی دارن ارزیابی میکنن بر اساس پرفورمنس گذشتهشون نگاه میکنن. بنابراین زنها مجبورن چندین برابر بیشتر برن تا خودشون رو اثبات کنن. خب من این رو که در حقیقت شروع کردم هضم کردم، به خودم که برمیگشتم میگم من خودم همینم، من تو مصاحبه خیلی بده ها، خب اما ذهنم باید اونقدر خانم موفق قوی ندیدم، احساس میکنم که یا رول مدل ها حالا ندیدم معنی نیست که وجود نداره، من ندیدم، برام بولد نشدن، تو فضا نبوده، هم آره آقا اونقدر دیدم ذهنم باید شده که خب بابا این پسری که خوب حرف میزنه این حتما میتونه. خب اما از اون طرف خانم میگه خب چیکار کردی، یعنی اصلا خب اینم که مثلا مثل بقیه شاید این. و وقتی در مورد خودم این رو دیدم احساس کردم بابا تو که اینطوری که انقدر ادعات میشه در مورد بقیه هم این فضا وجود داره، پس یک فضای تبعیض منفی علیه خانم ها وجود داره. حالا این رو بیاری تو ایران که دیگه خیلی پررنگ‌تر. من خاطرم از الان برلین هم دارم باهات حرف میزنم، اون زمانی که من برلین کار میکردم فضای کاری ما همین بود، تو تیم تک من تنها خانم اون تیم بودم و برای همه یه خورده عجیب بود، این از جهان سوم اومده، دخترم هست فلانه، اصلا فضای تک هنوزم اینجا فضای خیلی مردونه‌ای به حساب میاد، در صورتی که تو ایران باز خیلی بهتر شده، در واقع فضای خانم‌ها توش خیلی پررنگ‌تره. یواش یواش که یه خورده به این فضا نگاه کنم، بعد تو فضای بیزنس هم که میرم همین رو میبینم. هزاران بار گفتم تو به عنوان یک خانوم توی یک جلسه ممکنه که سر یک ماجرای مثل آقایون اعتراض کنی، کوتاه نیای. یه سری پرسپشن ها تو فرهنگ ما وجود داره، حالا از قدیم میاد، از مدل ارتباطمون با خانم ها میاد. اگر به دفعات دیدم و این رو حس کردم و حالا مقالات علمیش هم هست، پرسپشن هایی که آدم ها دارن، اگه یه خانم اعتراض کنه، کوتاه نیاد، جنگنده باشه، هزار و اندی شاخصه و ویژگی دیگه هم بهش میچسبونن توی این فضای. آقا بیارو مثلا، من نمیخوام روی جملات در حقیقت چیز بکنم، اما کنترل اعصاب نداره، نمیدونم جیغجیغوه، داد و بیداد میکنه، نمیدونم فلانه، باسیه، اینه اونه، اینا رو هممون شنیدیم. اما تو همون رفتار رو یک آقا میکنه. من خودم پرسنل شرکتی بودم، کارمنده شرکت، ما اصلا یه همچین پرسپشنی در مورد رئیسمون نداشتیم. حالا درسته که میگفتیم آقا ممکنه طرف بد اخلاقه، اما احساسمون بود که اون کاری که داره میکنه خوب داره میکنه، یعنی به شخصیت طرف نمیچسبونیم اینها رو، به فضای در حقیقت محیط کاری که ایجاد کردن شد. بنابراین توی این 1-2 سال گذشته یه خورده ذهنم عوض شده، یعنی همش میگم آقا توی فضایی که اون رقابت عادلانه نیست، میخواد بیزنس باشه، میخواد کارآفرینی باشه، میخواد ریس کردن باشه، میخواد فلان باشه، نوع نگاهه به هر دلیلی غلط، هم در ایران غلط، هم در خارج از کشور، حالا نسبتاش با هم دیگه فرق میکنه. پس شاید این پروگرامایی که مربوط به تبعیض جنسیتی مثبت اتفاق بدی نباشه. و یه چیزی که خیلی تاثیر گذاشت روی این نوع نگرشن، تقریبا 1.5 سال پیش بود اگر اشتباه نکنم، یه پروگرامی UN شروع کرد ران کردن به اسم Women Empowerment in E-Trade، این زنایی که توی حوزه تجارت الکترونیک کار میکنن برای اینکه این گپ جنسیتی رو ببنده، این اختلاف زیادی که در همه دنیا وجود داره. اینا 6 تا خانم رو از دنیا انتخاب کردن به عنوان امباسادورهای خودشون، از مکزیک و آفریقا و چین و فلان و این منها، از منطقه منا هم در حقیقت من انتخاب کردن. من اصلا نمی‌دونم موضوع از چه قراره، اینترویو کردم، فلان کردم، مثلا کردن اینا، وارد این پروگرامی شدیم که ما شدیم ادوکیت در حقیقت این پروگرام در کشور، حالا در دنیا ببخشید. بماند که کرونا خیلی تاثیر گذاشت، قرار بود خیلی ایونت های مختلف برگزار شه، اما مسائلی که اونجا پیش می‌بردن دقیقاً با همین نوع نگاه بود که چرا اصلا ما نیاز داریم که زن‌ها رو توانمندتر بکنیم به خاطر این همه هیستوری که توی این فضا وجوده. الان بخوام استیتمو بهت بگم، به نظرم هم تجربه شخصی خودم که داشتم، هم تجربه‌ای که حالا میگم جنبندی که توی این 1-2 سال اخیر داشتم، به نظرم تبعیض جنسیتی مثبت اتفاق بدی نیست. ما نیاز به زنای موفق بیشتری داریم که اونقدر که ببینیم که تو ذهنمون عادی بشه. ببین تو الان
در همون تو کاناداش الان تو درصد خانم‌های نمیدونم توی بورد و مقایسه کن با آقایونی که توی بورد نشستن، همه آماراش هست دیگه، یادم BBC هم یه بار مفصل این آمار اصلا خنده داره. و تو وقتی عدد مثلا 1/10 ناخودآگاه توی مسیر زندگی هم میزان اعتمادی که میکنی 1/10 میشه، نوع نگاه، هر چقدر ما تحصیل کرده، هر چقدر ما روشن فکر، من ما باید بتونیم اصطلاحاً میدونی زمینه بیشتری رو حل بدیم. حالا به روتکازش نمیخوام برسیم، از حوزه این بحث خارج، منم متخصص این حوزه نیستم که چرا زنا اونجا نیستن، اما به نظر من پروگرامایی که یه خورده زنا رو حل میده و میگم تبعیض مثبت میذاره میتونه این فضای بیشتر کمک کنه. ببین من این جردن پیترسون رو خیلی فالو میکنم، حرفاش هم خیلی دوست دارم، یعنی طوری که به قضیه نگاه میکنه رو من خیلی میپسندم. حالا خیلی هم میساندرستود شده. جردن پیترسون یه نویسنده و یه کلینیکال سایکولوژیسته که تو دانشگاه اتفاقا همین یوافتی هم تدریس میکنه اینجا و 2-3 تا کتاب خیلی باحال هم داره. کلا خیلی به آدما کمک میکنه که از اونایی که آدما که خیلی نگاه اگریسیو واقع بینانه‌ای به زندگی داره، که اینجوری که آقا اگه تنبلی پا شد، یعنی من حوصله نرم 2 ساعت موتیویشنال تاک بدم، مثلا باید ریسپانسیبیلیتی قبول کنی، باید مسئولیت قبول کنی، پاشو میدونیم. و راجع به این موضوع و کلا هم خیلی صحبت میکنه تو سوسایتی. الان به عنوان یکی از اینتלקچوال اسپیکرهای دنیا الان خیلی استار کرده جردن پیترسون. یه کتابی هم داره 10 rules for life، 10 قانون برای زندگی، که یه مقداری و خوبم هست. اتفاقا هر چقدر سنمون میره بالاتر دقت کردی اتفاقا میبینی که هر چقدر که سنت میره بالاتر میبینی که تو دنیا اون داستانایی که انتظار داشتی نیست. مثلا اون حرفایی که مادر بزرگه رو میزد الان میخوای، نه تو سن 10-12 سالگی. اینی که مثلا غذا چی باید بخورم، چه جوری باید بخورم، با چی باید بپزم، ایناش از اینجاش به کنار، این که اصلا تو زندگی باید به چی نگاه بکنم. یعنی مثلا ماهایی هم که یه جوری از خانواده جدا شدیم و اومدیم تنها شدیم و اینا، یه مقداری بیشتر الان به این گاید احتیاجه و هیچ گایدی نیست. تو مدرسه هم بهمون یاد ندادن چه جوری رفیق پیدا کنیم، چه جوری عشق بپرزیم، چه جوری راجع به اینو صحبت کنیم. و جردن پیترسون یه آدمیه که الان تقریبا میتونه نه حالا بگم مثلا بگه اول باید این کارو کنی، اول باید اون کارو کنی، ولی یه مقداری یا آبی به صورتت میزنی که یکم حساب کار بیاد دستت که آقا اینجوریه. یعنی مثلا باید ریسپانسیبل قبول کنی. مثلا منم به عنوان زمانی که پدرم فوت کرده مثلا یهو باید متوجه میشدم که الان شرایط خانواده دست توه، نمیدونم باید وضعیت مادر رو روشن کنی، نمیدونم خانواده رو باید جمع بکنیم. یعنی و خیلی نمیخواد بشینی الان قفطه بخوری که چرا من الان اینه قضیه. یعنی sooner or later تو به این نتیجه میرسی، میدونی، و بهتره همین الان زودتر برسی. راجع به این بحث خانوما و آقایون خیلی هم صحبت کرده جردن پیترسون. یعنی یه گوگل ریز بزنی، یه یوتیوب نگاه بکنی، اصلا از اینکه چرا تعداد مردا توی زندان بیشتر از خانوماست، کلا چرا مردا آدمای اگریسیو ترین، ولی کلا چکیده حرف قضیه اینطوری میشه که کلا چون نگاه بکنی مثلا نسبت مدیر عاملا توی سال 2019 مثلا فقط 22% کل پوزیشن‌های اویلیبل سی او توسط خانم‌ها پر شده، بقیه‌اش توسط مرداست. و یه آرگومنت خیلی خلاصه هم داره، چون این آرگومنت رو مثلا جردن پیترسون من داخلی میشینه توی یه جلسه‌ای که خانم‌ها دارن سعی میکنن که مثلا اونها هم بگن ما هم همونقدر پیگیر قضیه‌ایم، ولی قضیه اینطوریه که نشون داده شده که کلا هم آقایون بیشتر توی تینگز کلا توی به تینگز خیلی علاقه دارن، یه چیزی بسازن، یه فوتبالی بازی کنن، یه بسکتبالی بازی کنن، یه پادکستی بسازن، یه استارتاپی بزنن، یه چیزی بسازن، یه چیزی درست کنن. میدونی they are interested in things. و خانوما خیلی in people interested. یعنی واسه همینه که مثلا پرستار و کسایی که با آدم‌ها تو رابطه داری و دکتر و این تیپ آدمایی که رابطت با آدم‌ها بیشتره رو خانوما خیلی تیکر کردن. چیزایی که باید خیلی خودت بسازی و اشیا و اینا رو مردا خیلی بیشتر علاقه دارن و اینو توی این اسپکتروم اینا اثبات کرده. بنابراین یه قضیه طبیعی هم هست. یعنی این که حالا مثلا خانوما مثلا نسبت به آقایون دیگه این یه قانون طبیعت هم تا مثل که تا حدیش هست دیگه. یعنی لزوما اینطور نیست که خانوما دور موندن. تا حدیشو قبول دارم، اما به نظر من استیتی که ما توشیم اکستریمه. آره. مثال لنزن تا هم مثلا پوزیشن این پیپل رو بگو، معلمی، مثلا پرستاری، مثلا فلان. نسبت خانم آقایون چون که اونجا که بالانس تره، آشپزی، خب اینقدر
آره آشپزی رو نسبتا نگاه کن و بذار بگم من این حرفی که زدم ممکنه این قضیه نیست که من یه ایراد جدی رو به خود خانم‌ها میبینم و یعنی حالا اینا نمیگم از بابت اینکه مثلا بخش اصلی جنگندگی همیشه هم حرفم اینه، میگم آقا ما هم بالاخره آدمایی بودیم که تو همون ایران به دنیا اومدیم، همونجا درس خوندیم، ایرانی بودیم، همونجا یاد گرفتیم فلان. پس آقا کردیم میشده دیگه، سخت بوده، هنوزم داریم پیر میشیم، موهامون داره سفید میشه، ببخشید دهنمون داره سرویس میشه. شاید هم مثلا دارم میگم سهیل نوعی باید 3 تا میدویدیم، ما مجبور شدیم 6 تا بدیم، اما دویدیم دیگه، حالا غلط و درست بود بعدش اینجا وایسادیم، پس شدنیه. این نیست که نشه، اما حالا اینکه اون فاصله بین 3 و 6 رو کم کردن به نظر من این سولوشنا داره که خب اساسا ایران که اصلا نیست تو این باغ‌ها. یعنی به نظر داشتم اتفاقا اون روز یه صحبتی بود راجع به نقش زنان توی دولت جدید، گفتم آقا نقش زن توی دولت قدیم هم همین بود، توی دولت جدید هم همینه، روز زن رو مثلا صدا میکنن و یه سخنرانی دست میزنن ما میریم خونمون، یعنی اصلا نقشی دیده نشده که یه سری پوزیشن هم هست که خود شیک‌ترن و اسمشو میذارن و اما چیز نیست. خلاصه منظورم اینه که خود خانوما ماجرای جدی دارن و هم سر جای خودشو در آره بحث طبیعت هم قطعا تاکید. آره من خیلی با حرفت موافقم. یعنی اول از همه اصلا بیا کاورآپ بکنیم که آقا قضیه طبیعت و اینا هست، ولی این موضوعی که ما داریم راجعش صحبت میکنیم تو دنیای آنترپرنورشیپ و استارتاپ و این داستانا واقعا یکم کمکاری داره. یعنی حالا خانواده ها و دخترها و اینا یه مقداری کمکاریه رو دارن و راستش هم بخوای من خودم هم دارم میبینم، یعنی علاقه دخترها مثلا توی ایران و خانوما اصلا سمت این حتی مرداش هم کمتر رفتن. حالا ایران یه مقداری کیس خاص هم هست، ولی آره ولی تو الان خودتو ولی پروموتر قضیه میبینی، یعنی به عنوان کسی که خیلی‌ها دارن بهت لوکاپ میکنن و ازت انرژی و انگیزه میگیرن. چون تو پادکست من خیلی به من مثلا میگفتن آقا با خانوما چرا حرف نمیزنی. من اینجوریام که خب واقعا من از تمام آدمایی که مثلا میشناسم درصد خیلی کمترشون خانومایی هستن که واقعا آنترپرنورن و دارن کار میبرن جلو. آره بچه‌ها هستن دارن کارهای دیگر رو دارن میکنن و اینا، ولی واقعا یه کسی که صاحب سک باشه، دوست داشته باشه بحث بکنه، بقیه شاید لرن کردن، یاد گرفتن. آره منم میتونم برام باشون صحبت کنم بگم تو اون پوزیشن مارکتینگ مثلا چی کار داری میکنی، ولی کسی خودش طرز تفکر خودش رو داشته باشه، خودش هم جزء پیگیر. یعنی مثلا منم قبول دارم، منم تو خانواده‌ای بزرگ شدم که اصلا منم نفهمیدم، مثلا من وارد دنیای استارتاپ نشدم. ما همون بچگی پا شدیم و میرفتیم بیرون چند بازی می‌کردیم، می‌رفتیم خونه یه چیزا رو می‌ساختیم، بعد بزرگ شدیم فهمیدیم استارتاپه. می‌دونید و این از قبلش داشتیم می‌کردیم. عین تو که من که 4-5 سال تحقیق داشتم نمی‌دونستم هنوز اسمش استارتاپ، بعدن شیک شد دیگه. آره من فکر نمی‌کنم اتفاق خوبیه لزوما. یعنی مثلا من فکر نمی‌کنم که مثلا من پادکست من راجع به استارتاپ نیست. می‌دونی چون من فکر نمی‌کنم من بتونم یه سری آدمو بخوام اینوایت کنم به استارتاپ. تو یه سری چیز توش هست، حالا با این با اسم و کلمه‌ای که ما آشنا شدیم و تجربه شکردیم می‌فهمی اون کاری که داشتی می‌کردی اینه. می‌دونی یا اینطوریه. وگرنه من فکر نمی‌کنم مثلا من فکر نمی‌کنم مثلا بتونم. تا حالا من خودم این کارو نکردم، حالا دیدیم مثلا آدما یواش یواش عوض میشن و من کم دیدم این اتفاقو. مثلا من کم دیدم یه نفر رو بتونی راضی کنی یه کار دیگه بکنه. این جرقه و آتیشه توی ملت هست، خودشون شروع میکنن این کار رو میکنن. ما هم میومدیم خونه یه سری کارا رو میکردیم انجام میدادیم و راستش رو بخوای منم توی خانواده‌ای بزرگ شدم، توی شرایطی بزرگ شدم که خیلی این تضادها رو منم بعد از اینکه رفتم خیلی جالبه. یعنی تو اول معمولا اینا رو ملت تو خانواده میبینن، بعد وارد جامعه میشن میفهمن چقدر جامعه باید اوپن تر باشن. مال ما برعکس بود. یعنی منم خیلی فرق زیادی بین خواهرم و خودم نمیدیدم که بخوام بگم تو دختری تو باید اون کار رو بکنی، من باید این کار رو بکنم. یا مثلا من دارم استارتاپ میزنم تو دنیا، بقیه دارن میرن سر کار. من اتفاقا تو دنیای معمولی خودم و دنیای خانواده خودم و نتورک دوستای خودم و اینترنت و اینا خیلی معمولی بود. من رفتم تو جامعه فهمیدم قضیه بدتره. یعنی فهمیدم خانوما اینجوری بهشون فکر میکنن، نمیدونم اونا کمتر اینطورین، نمیدونم پسرا باید اینجوری باشن، اینا کار خانوماست. منم اتفاقا اینجوری نبودم و راستش هم بخوای فکر کنم تو چند تا پادکست گفتم من دلیل از بیرون زدنم ایران بیشتر این انوایرمنت رو من دوست ندارم. مثلا دوست داشتم این سیگنال بیاد تو مغزم، این حرفا بیاد تو مغزم، نگاه راننده تاکسی اصلا نمیخواستم اکسپوز بشم بهش. میدونی من فکر نمیکردم انقدر بخوام مرد باشم که بخوام بجنگم با هر تاتی. من سعی میکنم اطلاعاتی که داره وارد مغزم میشه رو کنترل بکنم. یکی از روشام جامو عوض کردنه.
میدونی نمیگم لزوما کار خوبیه، نمیگم همه باید بکنن، ولی من روشم اینه. من اگر بخوام، یکی از استراتژی من اینه که مثلا من اگه بخوام مثلا ورزش بکنم باید وسایلم کنارم، دوچرخه‌مو من میذارم تو خونه، باید جلو چشم باشه. من انقدر ادعا ندارم که مردم میتونم هر چی اومد فیلتر کنم و ببرم جلو اینا. مثلا محیطمو عوض کردم. داستان تخفیف اونو، ولی من یادمه که یه داستانی تو تعریف میکردی، میگفتی خودت و خواهرت نگین با هم دیگه میرفتین دم در دلیوری ها رو انجام میدادین و اینا. این استوری شروع استارتاپ ها همیشه جذاب ترینه، چون واقعا بقیهش دیگه اضافه کاریه، بقیهش با همه بقیه کمپانی یکیه. یعنی همه دارن همون کاره رو میکنن، هر کی حالا به یه شکل دیگه داره همون مارکتینگ رو میکنه، همین دور رو داره میکنه. من هم چه اتفاقی باشی صحبت میکردم، گفتم آخرش باید بشین پشت داشبورد، میدونی بیزنس هر چی هم که از آخرش چیزی پشت مانیتور یه سری عدد دارن بالا پایین میشن و اینا. تو به قول خودت تو هم ایران نبودی، تو هم برگشتی ایران. فکر میکنم تو هم توی نمونه خارجی تخفیفان بودی. حالا نمیدونم توی اون لیوینگ سوشیال بود یا خود اون یکی اصلی اسمشی بود؟ نه گروپان. اون گروپان بود، یه ورژنی آلمان مثل دیلی دیل. ببخشید. What are you doing? راحت باش. یه لحظه ببخشید سوی جا من برم ببینم. ببخشید من دارم دیگه هم عوض میکنم، فردا باید میرفتم، دارم میندازم هفته دیگه خود درگیر داستانای اون. اما برگردیم به ماجرا. یه سوالی پرسیدی پروموترش هستی یا نیستی؟ ببین من واقعا به هدف پروموشن اصلا یه همچین مسیری که نیومدم که، خب یعنی نه پروموتر اینم که حتما خانم‌ها باید همه برن نمیدونم کارآفرینی بکنن، نمیدونم هم فلان باید بکنن، اما این اعتقاد رو دارم فقط پروموتر یه چیزه، میگه آقا اگر من تونستم شما میتونیم، پس تلاش کن. اگر دنبال اینین، یعنی فاز قربانی بر نداریم که آی نشد فلان، من اعتقادم اینه که نکردیم و نشده، یعنی راحت نیست این مسیر رو اومده. من پروموتر اینم که فکر می‌کنم خانم و آقا زیاد نداره. در مورد خانم‌ها اعتقاد دارم یه جایی واقعا سخت داره، یعنی و اگرم مسیری رو دارم میرم شخصا به خاطر خودم دارم میرم، خیلی شفاف و در حقیقت چیز برای اینکه خودم رشد بکنم، مجموعه‌مو رشد بدم، بچه‌ها رو رشد بدم و در کنارش حالا آدم‌ها اگر برداشتی دارن جای تاثیر امیدوارم مثبتی بذاره تو زندگیشون یا منفی میذاره، در حقیقت به اون برداشت آدم‌ها. اما من ادوکیت خانم‌ها نبودم و اصلا یعنی به عنوان اون مسیر رو نیومدم که من آمدم که زن‌ها رو به بهشت ببرم. نه، اون مسیر من واقعا اون مسیره نبود. حالا یه سری چیزا وسط با هم گره خورده. ما مثلا همون داستان استارتاپ، من وسط فهمیدم که خانم بودن یه چیز متفاوتیه مثلا اینکه در دنیا. ببین به نظر اگه از ایران نمیرفتیم هر دومون دیگه، منم اینور بودم اومدم ریحونو زدم، تو هم اونور بودی، فکر می‌کردی باز همین اتفاق میافتاد که برگردیم و یه استارتاپ بزنیم و آنترپرنور، یعنی مثلا مسیر آنترپرنورشیپ رو ادامه بدیم؟ من که البته داشتم میکردم تو ایرانشم یه جورایی، حالا با سایت‌های مختلف و آیدی‌های مختلف، ولی خب ولی یه اتفاقی که افتاد این بود که ما رفتیم اون و دیدیم میشه، میدونی؟ ببین من تو ایران که زندگی میکردم مسیرم مسیر فنی بود، تو مسیر داشتم رشد می‌کردم، اونجا هم دست و پا می‌زدم که برم بالاتر، اینو یاد بگیرم اونو یاد بگیرم. تو اون مسیر حرکت می‌کردم. نگاه واقعا زدن یه چیزو شروع، یا خیلی بچه بودم اون موقع، یعنی من واقعا شاید توی ایران یه چند سالی بیشتر کار نکردم. توی تیمایی که کار میکردم اون حس رقابت‌تر داشتم و مثلا می‌خواستم بشم مدیر پروژه، من می‌خواستم بشم لید اون پروژه. میدونی الان اتفاقا خنده داره، مثلا چند روز پیش داشتم مصاحبه می‌کردم با یکی از همکارام که اون زمان جفتمون ما جونیور بودیم. خب بعد به من میگه یادت تو اونجا میشستی من اینجا میشستم، مثلا برنامه‌مون الان شده CTO، مثلا من یه مسیر دیگه ام. این فضا رو داشتم، اما واقعا هیچ موقع احساس این نداشتم که حتما من باید شرکتی بزنم، حتما من باید نمیدونم
یه چیزی بسازم، فقط یه چیزی یادشم همیشه دلم میخواد بهترین باشم. میدونین این حسه تو من بود و هیچ موقع یادم نمیاد من دندان که کار میکردم رئیسم میومد این پشتی صندلی منو اینجوری میکشید و من گفت پاشو برو خونه نه من اینو حلش کنم، من این مسئله حل کنم. همیشه دلم میخواد تو اون تیمه یه جوری کار کنم که انگار بیزنس خودمو نشون بدم. میدونید این فضا وجود داشت به نظر من و آدما وقتی کامیتمنت رو دارن، تو خودت هم دیدی دیگه توی تیم وقتی با یه تیم کار با یه آدم کار کنی، من میگم یه آدم میشن شاینینگ استار، میشن اون ستاره‌های درخشان تیمه و همیشه هم اعتقاد دارم میگم تخفیفان ریحون هر کسی یه بستر دیگه. من که کار ویژه‌ای برای نازنین نمی‌کنم و سوهل نکنم، من به عنوان کارفرما من یه بستر یه فرهنگ یه سری آدما شروع کنن چشمک زدن، اون آدما خودشون میخوان که میدونی اون چشمک رو بزنن. حالا یا توی اون سازمانه چشمکی گرفته میشه و آدمه رشد میکنه یا نه آدم میره جای دیگه همون رو تکرار میکنه بالاخره یه جای جواب میده. من مدل زندگی خودم هم بود، همین الانش هم که در قصد شرکت سهامداری مختلفی داره اعتقادم همینه، هم آقا اگر من هستم باید بهترین خودم باشم. حالا اگه یک روزی نبودم دیگه به من ارتباطی نداره دیگه، یا تونستم دلیور بکنم اما موقعی که شب دارم میخوابم نباید به وجدان خودم بدهکار باشم. یعنی این به نظر من مهمترین تصویر حساب آدم، هر آدمی تو دنیا با خودشه. من همیشه میگم آقا فرق نمیکنه شما یه جای کار میکنین برای کسی کار میکنین، بیزنس خودتون دارین، هر چیزی که دیگه یه روزی از سوال بپرسن، از نازنین بپرسن یا نازنین حسرت چیو داری یا چی کار، نباید یه چیزی تو ذهن من باشه من اونجا رو میتونستم بهتر باشم و نکردم، میدونستم و نکردم. میگم اصلا نمیدونم نه که اون اصلا سرفازشم. من همیشه اعتقادم اینه، میگم توی هر پوزیشنی که هستم واقعا شب که میخوام من بگم تهشو گذاشتم، حتی تهش هم دیگه چیزی تو چنته نداشتم بذارم. مثلا آدم‌های این مدلی به نظر من میشه آدمایی که سخت کوشی دارن، پشتکار دارن، به اون انگیزه رو مثلا خودشون نشون میدن. کوچینگ چی نازنین؟ مثلا تا حالا مثلا وقتی که یه پوزیشنی هست مثلا من خودم این تجربه رو 2-3 بار داشتم که هر موقع کمپانی رشد میکنه و از یه سایزی بزرگتر میشه دیگه دارم میرسم به جایی که بلد نیستم، میدونی. و حالا مخصوصا برای خانوما بیشترم تو زاویه پیپلز منیجمنت ها، یعنی تکنیکالی نه، اتفاقا توی مدیریت آدم ها. آیا یه همچین چیزی رو تا حالا گرفتی توی مثلا توی ایران یا جای دیگه یا همین الان؟ توی جای دیگه که نگرفتم چون توی خارج از کشور که کار می‌کردم دیولپر بودم و حالا درست مثلا یه سری پوزیشنایی مثلا تک لید و مک لید و اینا داشتم، اما چیز عجیب غریبی نبود. اما توی دقیقاً توی ایران به خصوص اتفاقا الان دارم به اسم من این اسم تو ایران الان نگاه کنی این کوچینگ چون مود شده هر 4 نفر یکی جلو اسمش کوچ هم زده. خب الان مثلا از اون فضای فاندر منتور و کوچ اینا رو شما. آره منم هیچ وقت منتور و کوچ آره من فکر کنم دوستامن، یعنی مثلا من همیشه فکر میکردم یه سری آدم دوستن من بعدم بهشون میگم کوچ، من بعدم توی جمعی احترام میذارم بهش میگم کوچ، هیچ خودش بگه من کوچ و منتورم. قدم میزنی میبینی که الان اسم آدمو کوچن، حالا اونا رو بذاریم کنار این مسئله. اتفاقا همین الانش من 3 روز پیش با یکی از اساتید دانشگاه شریف دوباره جلسه مشاوره داشتم، همین در حوزه منابع انسانی هم بود، در حوزه الان شرایط دنیا اونقدر پیچیده شده و ایران هم پیچیده‌تر، بحث پالیتیکال، بحث اقتصادی، بحث کرونا، بحث یعنی اونقدر فشار اومده که اصل مشکل آدمات دیگه روان سالم شده، یعنی بقیه رو تو اصلا مثل کنار. و وقتی من میبینم که از خود من این فشاره هستم روی تک تک آدم، از آدم‌ها افسرده میشن، آدم‌ها استحکام پیدا میکنن، آدم مستهلک میشن دیگه. مگه تو آدمی انسانی چقدر میتونی تحمل بکنی یک فشارهای عجیب غریبی؟ الان هم ایران یه جوری شده که روز بی فشار ما نداریم متاسفانه. حالا امیدواریم که رو به مثبت پیش بره. اما داشتم باهاش راجع به این قضیه صحبت می‌کردم آقا من چجوری میتونم موتیویشن آدم‌ها رو بالا نگه دارم، من چجوری میتونم اینطوری میدونید. و به نظر من کوچینگ آدم مثلا من باهاش بکنم یه رو تو جلسه بیشتر نبودم و یه هینت بسیار خوبی داد، من از اون روز همش فهمیدم چجوری خوب اکزیکیوتش کنم. خب به نظر من یعنی کوچ و حالا اصلا این بنده خدا کوچ نیست، حالا اینی که دارم میگم من دارم باهاش صحبت می‌کنم، آدم‌هایی که اساساً تجربه دارن، شاید اون پختگی رو دارن، شاید مثال‌ها و کیس‌های زیادی زدن دارن و زدن. می‌دونید به نظر من اون راهگشای واقعا خیلی جدیه و منم همیشه داستان خیلی زیادی توی این حوزه دارم و اعتقاد جدی دارم همین نقطه‌ای که تو داری میگی برای من هر چند ماه یه بار پیش میاد، به خصوص حوزه HR و فلان اینا
خیلی خیلی هم پررنگی که الان این تیکر رو باید چجوری درست کنیم، اون تیکر رو باید چجوری درست کنیم و خودم خیلی استفاده میکنم. آره من خودم کاراکتریه که خیلی آدم دایرکتی ام، یعنی مثلا خیلی شوگر کوت نمی کنم یه حرفی رو میخوام بزنم و یواش یواش دارم احساس میکنم که این، یعنی من خودم اینطوری رشد کردم، من با بیتر سویت بودن رشد کردم. یعنی جایی کار میکردم که واقعا مثلا داری بسکت بازی میکنی خراب میکنی، یارو واقعا داشت مثلا ضد حال میزد بهت، میدونی، یعنی قشنگ یعنی اینجوری مثلا دیگه خودمو جمع کردم تو زندگی و واسه همین اون سوسول بازی‌ها رو خیلی دیگه نداریم. ولی الان یواش یواش اتفاقی که داره برام میفته اینطوریه که احساس میکنم دارم خیلی، چه حالا تو محیط کاری و چه حالا تو محیط دوستام، دارم آدما رو میرنجونم. حالا من فکر میکنم بیتر سویتم، میگم تو چرا نشستی، تو چرا کار نمیکنی، تو چرا اون کارو نکردی، مگه این چقدر طول میکشید این کارا رو میخواستی بکنی، میدونی. و یواش یواش نمیدونم که حالا دیدی بحث فلسفی هم میشه این که این الان مشکل اونه، من فکر میکنم بیتر سویتم، یا خلای خود منه، میدونی، یا چون من الان نمیتونم کار خودم رو انجام بدم دارم میپرم به یکی دیگه، یا دارم خب. و احساسم این بود که من یک آدم کمالگرایی منفی در خودم دارم که همیشه احساس میکنم بابا میدویدی که بابا فلان میکردی دیگه، چقدر کش میدی، چقدر، و این رو تبدیل میکنم به انرژی منفی داخل خودم. بعد اینا رو جمع کنم به یه جایی میترکی، خب شما میگم داد و بیداد کردن. و این دقیقاً اون بازی زمانی چند بار برام اتفاق افتاد. یکی تو اون بازی زمانی که اصلا مدیریت بلد نبودم، فکر می‌کردم داد زدن یعنی مدیریت. بعد توی بازی زمانی که مدیریت خودم بلد نبودم، خب. و بعد آخرین مرحلهش این بودش که من مدیریت آدم‌ها رو هنوز بلد نیستم آدم‌ها رو کوچ کنم، بلد نیستم ببرمشون توی اون مسیره، میدونی. احساس می‌کنم آدم‌ها با دیفالت میدونه دیگه، خب باید بدونی دیگه، من تو رو استخدام کردم که دیگه این کارو بکنی. آفرین، دقیقاً همین طرز تفکر منم می‌خواستم این کارو بکنم و اگه می‌خواستم اینو توضیح بدم که خودم انجام بدم، تو رو آیر نمی‌کردم. بعد این مکالمه که شکل میگیره، ماجرا از این قرار میشه که تو ناخودآگاه یه گاردی به اون آدم میگیری و میخوای آدم رو بکوبی دیگه، چون فهمت اینه که آدم داره کارشو درست انجام میده. و واقعیت قضیه هم اینه که باز برمیگم همون، به نظر من اون کامیونیکیشنه، اون کوچینگه، این که تو قبول بکنی. یه کتابی رو میخوندم خیلی بامزه بود، نوشته بود که دقیقاً مثال زده بود، گفته بود آقا با من یک مدیر اینستاگرام بود، نوشته بود که من یه زمانی کارم فکر می‌کردم آقا من میشناسم، مگه من روانشناسم، مگه من روانکاوم، مگه من فلانم. بعد نوشته بود که متاسفانه باید بهتون بگم به عنوان یک مدیر بله شما هم روانشناسی هم روانکاوی و بخش اصلی کارت اینه که همینو درست نگه داری و آدم‌ها رو هدایت کنی توی مسیرشون ببری، هی فیدبک بدی، هی فیدبک بگیری و خیلی هم سخته ها. به خصوص من آدم درونگرایی ام اساسا، یعنی من از حالا در کنار شغلی که دارم از فضای تنهایی خودم بیشتر لذت میبرم تا شلوغ بازی و نمیدونم. و یه آدمی مثل من اینجور جلسات واقعا انرژی میگیره، یعنی اصلا باید مجبوره و یه مقایسه میکنه بین آدم درونگرا و برونگرا. آدم برونگرا وقتی معاشرت میکنه پول تو جیبش جمع میکنه، آدم درونگرا باید وقتی معاشرت میکنه باید جیبش پول در بیاره خرج بکنه و بعد بره دوباره پول عیجه. و یه آدم مثل من اینجور جلسات رو گذاشتن انگار که دوباره من بشم حرف بزنم، انرژی ازشون لزوما نمیگم، انرژی میگیرم اما انرژی شخصی نمیگیرم، من برای انرژی شخصی رو برای یه فضای دیگه به دست میارم. اما متاسفانه یا خوشبختانه یا آدم باید تصمیم بگیره توی اون پوزیشنه باشه و این مسیر هدایت آدم ها هم راهی غیر از این نداره که هی صحبت کنی، هی توضیح بدی، هی منتورشیپ انجام بدی، کوچینگ، هی خودت بخونی، خودت رشد کنی، اونا رو رشد بدی و اینا. مسیر سختی هم هست دیگه. من یه دوست صمیمی هم دارم که اون در حقیقت فاوندر یه استارتاپ خیلی معروفه، اون روز باهاش داشتم شام می‌خوردم که چیکار کردم، ببین من پوزیشنمو تغییر دادم، اومدم رفتم شدم تک لید، نشستم واسه خودم کدمو می‌زدم، حالشو میبرم، اصلا اعصاب و روان این که بشینم با آدم‌ها سر و کله بزنم شرکت بزرگ شده رو کلا نداشتم. خلاصه یعنی کاراکتر آدم‌ها موفق می‌کنه. این چالنجیه که من که اصلا این یکی کمپانی رو که خواستیم بزنیم، یعنی اون روزی که ما می‌خواستیم تصمیم بگیریم کی سی او، من که اینجوری بودم که من که نیستم آقا، من که اصلا خدافظ. و من اصلا آره و سر همین چالش و سر ریحون هم داشتیم، یعنی من اصلا کاراکتر من
من هنوز میخوام توی فیلد باشم، یعنی هنوز میخوام بدوم، میدونی، هنوز دوست ندارم مثلا هنوز دوست دارم مثل کوبی برایانت و مسی و اینا تو فیلد برم گل بزنم، نمیخوام بیرون فقط کوچ بکنم. هنوز احساس میکنم هم سنم هم انرژیم هم جایی که اصلا میتونم اکتیو باشم. یعنی من فکر نمیکنم من یعنی من اون کار رو خودم الان توی این بازه زمانی بکنم بهتره. یه زمانی هست دیگه حالا فکر میکنی که تایمت به جای دیگه بیشتر ارزشش داره. من حالا چون هنوز توی استیجای استارتاپی ام، یعنی هنوز توی اون مثلا 100 نفر اول کمپانی ام و اینا، هنوز احساس میکنم که به اون پوزیشنی نرسیدم که بخوام انقدر دلیگیت بکنم. یعنی که دست خودم باشه انجام بدم خیلی بهتره. ولی واقعا این دارم بهت میگم دیگه، همین حرفایی که الان داریم میزنیم انقدر تو مخ من بود که من رفتم از شهر زدم بیرون دیگه واقعا. و اتفاقا تو پیکی بلایندرز یه تیکش هست، اون تامس شلبی داره با خودش صحبت میکنه، هی اون بنده خودم هی تو ذهنش همش ریویو میکنه. یه جا میگه، یه جا همش میگه آقا حالت خوبه، خودش میگه I know what it is, it's me talking to myself about myself. میدونی یعنی خودش با خودش راجع به خودش داره همش صحبت میکنه. و این اتفاقی که داره برای منم الان به شدت داره میفته، همش دارم با خودم راجع به خودم حرف میزنم، میدونی. و به قول تو همش هم داره ترجمهش داره انگر میشه، دارم همش دارم با چی بهش میگن، با زخم زبون دارم همش با ملت صحبت میکنم. و فهمیدم که خیلی الان نقش جالبی ندارم و خیلی جالبه که یه بخش بعد از این قضیه آدم این تیکه رو که میفهمه خیلی وقتا این انگره رو تبدیل میکنه به انگر توسط خودش، یعنی خشم خودش به خودش مجددا. و این دوباره یه استپ و یه پیتفال دیگه است. خب که من پیش روانکاوم میرفتم میگم آقا تو چه در مورد خودت اینطوری میکنی؟ این که آدم قبول بکنه یک سری نقاط ضعف رو داره، یک سری مسائل رو داره، آدم باید با خودش مهربون باشه، بعد میتونه اینا رو حلش بکنه. مثلا من آدمیم که همونقدر که در مورد بقیه فضلاتم در مورد خودم 100 برابر دارم و اونقدر خودم رو میخورم، خودم رو تو چرا اینطوری، تو چرا و این تبدیل میشه به این میذاریم تو سر زدن خودم، دوباره افسردگی، دوباره فلان. میدونی که اون تیکه میخوام بگم که یه استپ دیگه است که معمولا حداقل تو تجربه من بعد از این استپ میاد که آدم میفهمه این خشمی که به بقیه داره مربوط به خودشه و چون خودشو زدن و خودشو زدن دوباره نتیجه لوپ معیوبه در هر اتفاقات. خلاصه گود لاک به نظرم یه مرحله نه ولی خدا رو شکر من اتفاقا خیلی خوشحالم. حالا آدم اگر تو دنیایی داریم زندگی میکنیم که اگر حواست باشه، حالا علاقش هم داشته باشی، ریسورس هایی هست. یعنی اگه پادکست درست گوش بکنی، تیوی شو درست نگاه بکنی، مثلا من شخصا تیوی شو سوتس به من خیلی کمک کرد که ببینم یه سری آدم فوق العاده پروفشنالی وجود دارن که مثلا حالا درست فیلم و سریال و اینا، ولی خیلی به نظرم فیلم روانشناسی بود مثلا تیوی شو سوتس که مثلا نشون میداد حتی بزرگترین لویر مثلا نیویورک هم که بزرگترین دیلا رو میبنده برای رابطه زناشوییش میره پیش روانکاو، برای پرفورمنس کار خودش میره پیش. چون ما الان به یکی مثلا بگیم برو مثلا با یه دکتر با یه روانشناس برنخواد. یعنی تو نه تنها دقیقاً یعنی تو نه تنها باید چیز باشی، یعنی باید این دعوت رو بپذیری که لزوماً هم که فقط برای کاستی نیست، که برای بهتر شدن، برای پرفورمنس دیگه اصلا. ببین اصلا ماجرای بحث فیزیکال، سلامت جسمی و سلامت روان، ما جسممون الان عطسه میکنیم داریم آنتی بیوتیک تزریق میکنیم، نشستیم تو مطب دکتر، اما اصلا سلامت روان یه چیزی که تو فرهنگ ما کامل نیست شده. من از نزدیکان خودم که تحصیل کردم مثلا آقا روانکاو دارم، اون دیوونه‌ها میرن روانکاو، میگن برادر نه به خدا اینطوری نیست. آدم‌هایی که سلامت روانشون به قول تو پرفورمنسشون چالش‌های آدم با شعور میره پیش روانکاو. واقعا آدم‌هایی میرن که به یه سطح فهم و شعوری رسیدن. این نیست که آدم باید زنجیری که نیستش که بره پیش روانکاو. یعنی به نظر من حالا من تو شرکتمون یه کاری که کردی، من سر همین قضیه دیدم که بالاخره هزینه‌ش هم زیاده، بیمه هم که به الحمدلله کاور نمیکنه، هنوز عقل و شعورش به بیمه تامین اجتماعی هم نرسیده. ما قبل کرونا 4 ساعت هفتگی روانکاو خودم که روانکاو گرونی هم بود میآوردیم شرکت و رایگان در اختیار بچه‌ها میذاشتیم ما به این مسائل و باورت نمیشه. بعد کرونا که شد من رفتم ببینمش، یه روز باهاش قرار شدم، گفتم فیدبک چی بود، شروع کرد گریه کردن.
گفت ببین من باورم نمیشه. بعد برای روانکاو من لایه مدیریت رو ممنوع کردم. گفتم آقا شما حقوقشو میگیرید، میتونید خودتون برید این لایه ما این روانکاو من لایه در حقیقت کارشناسی سازمانی کسی که خودمون که صحش گریه میکرد، میگفت نازنین من چیزایی رو دیدم که باورم نمیشد که آدم‌ها مسائلی رو باز که من همه ذهنم بود که خدایا این کرونا به یه جایی که رسید ما دوباره اینو شروع بکنیم. و چقدر فیدبکش از بچهای شرکت حالا غیر مستقیم که آقا این چقدر به ما کمک کرد، چقدر اینطوری بودیم، چقدر اونطوری بودیم، دمتون گرم. میدونید و واقعا امیدوارم که مثلا اون روز داشتم با دوستم تو آلمان صحبت می‌کردم چرا پیش روانکاو نمیگم ببین بیمه الان مثلا 9 ماه بعد وقت میده، اما حداقل کاور شده است، یعنی بیمه تا یه سطحشو پرداخت می‌کنه واسه. امیدوارم که واقعا سطح عقل و شعور در حقیقت ایران هم به جایی برسه که کمک بکنه به آدما که واقعا از این سرویس‌ها بتونن استفاده کنن. HR درست واقعا من فهمیدم که ما یکی از مشکلاتی که تو ایران داشتیم نداشتن HR درست اصلا HR که با تجربه باشه، با آدمو کار کرده باشه، منیج کرده باشه نداریم. من الان توی این کمپانی الان برای اولین بار یه HR کار درست خورده به تورمون، واقعا تأثیر کمپانی رو عوض شدنشو واقعا داریم می‌بینیم. می‌بینید چون تمام اینا افتاده رو ما دیگه، یعنی مثلا من تو کمپانیمون یه نفر دیگه حالش بد بود با من بعد از من چیکار کنم مثلا. میدونی یعنی تو به عنوان سی او تنها کاری که ما تو ایران نمی‌کردیم سی اویی بود. میدونی حاشیه بودیم آره. و تو ایران اتفاق خیلی داشت میافتاد. ببینم شما کمپانیتون من یادمه که شما هم مرج شدین دیگه با نتبرگ درسته؟ آره. چی شد کرونا؟ کرونا اذیتتون کرد نکرد؟ بیزنستون ضربه خورد نخورد؟ چی شد؟ یکم تعریف کن که من بیزنست بهمون بگو. آره ببین ما چه اتفاقی ما آذر 98 ادغام شدیم با نتبرگ و خب اون چند ماه هم یادت دیگه 6 ماه دوم 98 کلا 6 ماه خوبی نبود ماشاءالله، فقط از آسمون سنگ نبود. ما پیر شدیم آره. بعد دیگه حالا بالاخره چون دیل ما هم با دیل شما گره خورده بود دیگه. آره دیگه حالا دیگه اینجا چون عمومیه ما تو اتفاقا من یه بار یادم 2-3 بار من می‌خواستم، من نمیدونم کجا دیده بودم، حالا مصاحبه نوشتنی بود ویدیویی بود که مثلا نازنین دانشور داشت میگفت که از موفقیت‌ها داشت صحبت می‌کرد که ما مرج شدیم و اینا. من می‌خواستم بگم من با این آدم دارم میرم پیاده روی، اصلا اینطوری نیست. اصلا خیلی جذابی که می‌بینی کاملا نه با پیر شدیم واقعا. شاید حالا الان فضا خودمونیه بگیم یکی از نباید این اتفاق میافتاد. یعنی الان که نگاه میکنم حتی همون موقعش هم چند ماه بعدش نگاه میکردم شاید نمیشد بهتر و این جفت مجموعه شد بهتر بگذاریم. حالا آره برای همه شاید بهتر. نکته که وجود داشت دیگه بالاخره یه جوری داشتیم خودمون رو میکشوندیم و همون پیچیدگی‌های امنه و بالاخره اصلا مال ما هم دیگه خودت میدونی دیگه داستان پیچیده عجیب غریبی بود و دیگه خوردیم اول اسفند که دیگه کرونا اومد. به فاصله 48 ساعت فروش هم 95% افت کرد. من اصلا این نمودارا و داشبوردها رو باورم نمیشد. یعنی زنگ می‌زدم به بچه‌های فنی میگم آقا اشتباهه من نشه درسته و وارد یک یویو عجیب غریبی در بیزنس شدیم به طرز وحشتناکی تا حتی همین امروز که اینجا نشستیم با داستان‌های این مراکز خدماتی باز و بسته شدنشون، بالا پایین شدنشون، چه اتفاقی افتاده، الان تعطیلن، کدوم دسته تعطیله، ترس مردم و فضای مردم و اینا. خب دیگه ما کاری که کردیم این بودش که عرضم به خدمت شما من شروع کردم استراتژی قبلیمون رو ریویو کردن، استراتژی که زمان ادغام داشتیم اونها رو شروع کردم نگاه کردن. نه ما مسیری که داشتیم میرفتیم مسیر درستی بود. تصمیم گرفتیم که اومدیم مثلا همدارا صحبت کنیم، تصمیم گرفتیم که به جای اینکه اونها رو طی 2 سال پیاده کنیم اینا رو سریع بیاریم توی 1 سال و سرویس‌های جدیدمون رو بیاریم بالا. که خب یه سال 99 رو به نوعی متمرکز گذاشتیم روی کارهای پروداکت و تک و بالا بردن سرویس‌های جدیدمون که تبدیل شد به پروداکت اساساً حالا تفاهم که خودش مارکت پلیس شده بود اما زیاد هنوز روش مانور نمیدیم به خاطر اینکه این شرایط کرونا یه خورده بگذره. سرویس پولتومون رو آوردیم بالا که 2 تا بخش جدی داره. پولتو خرید اینترنتی، سرویس کشبک خرید اینترنتی که توی تیر ماه اومد بالا و سرویس کشبک این استور یا خرید حضوری که اسفند ماه اومد بالا، اسفند 99 که دیگه خدا رو شکر در واقع خدا کمک کرد و اینا یه بخش خوبی از رونیو ما رو شروع کردن تولید کردن. اما پیرو همون قضیه با کمال پررویی رفتیم برای فاندریز. یعنی من دیدم که خب این پروداکت رو ما الان آوردیم، الان مجبوریم که بریم پول بیاریم و بهشون تزریق بکنیم و بتونیم در واقع سازمان رشد.
که خدا رو شکر بعد از در حقیقت پیچیدگی‌های فراوان تقریبا 3 ماه پیش قرارداد اینوستمنت ما امضا شد. حدود 3-4 هفته پیش پول رو گرفتیم. البته تو حسابا نشسته، یعنی هیچ کاری باش نکنید تا برگرده. خلاصه این اتفاق افتاد که دیگه به نوعی خودمون رو از این شرایط کرونا واقعیتش به نوعی قوی‌تر بیاریم بیرون. یعنی خیلی دیپندنت یک مسیر رونیو استریم نباشیم با همه شرایط سختی که تو ایران وجود داره، که دیگه تمام امید من اینه که انشالله این مسیر جدید و آینده پیش رو در مسیر شکوفایی و حالا رشد خیلی بیشتر بیزنس لاین جدیدمون بشه. مثلا امروز اینجاییم کلن اگه یادت باشه، مثلا من فکر میکنم که اتفاقاتی که افتاد برای همه ما وقتی تو ایران مثلا شروع کردیم استارتاپ ها رو لانچ کردن، خب اولش داشتی نگاه می‌کردی اگه یه کشور جدیدی باز شده میونه تمام بیزنس‌هایی که واقعا آپن رانینگن و مشنن کدوما دارن راه میافتن. یکیش آنلاین اوردرینگ بود، یکیش مثل همین ورتیکال آمازون و نمیدونم ای کامرس بود که دیجیکالا زد. و شما مثلا خب گروپان که یادم گروپان موقعی که اومد ترکوند، ولی بعدش و حتی بعد سی اوش هم عوض کردن ولی بعد این بیزنس مدل بعد لیوینگ سوشیال و چند تا دیگه هم تو کشورهای مختلف از روش ساخته شدن و اینا، ولی بعد مثل بنز خورد زمین این نوع بیزنس مدل. آیا همین ترندی که برای تو دنیا اتفاق افتاد تو ایران هم اتفاق افتاد یا نه؟ چون مردم ایران به خاطر شرایط اقتصادی الان تو شرایط سخت‌تری هستن، تخفیف چیز جذابیه. حالا لزوما اصلا بحث تخفیف نیست، من فکر کنم بحث اکسپلوریشنه. یعنی مثلا من یادمه ما اگه می‌خواستیم تو تهران یه کاری بکنیم، حسابمون سر رفته بود دنبال ایده بودیم، تخفیفا رو بعد براوز می‌کردیم. می‌دونی بیشتر جنبه اون بود تا جنبه حالا تخفیفش. آره دو تا پایه داشت دیگه، دیسکاوری بود و به قولت حالا پرایس هم المان دوم شد. ببین دو جواب سوالت اگر از لحاظ KPI های مالی بخوام بدم، تا زمانی که کرونا اومد نه این اتفاق نیفتاد، یعنی حداقل در تخفیف این اتفاق نیفتاد. خب اما مسیر رشد 100% 2 برابری رو هر سال داشتیم میرفتیم جلو و فلان. اما در هر سال ما مسیری که خودمون ست کرده بودیم مسیر گروپان نبود. خب ما اومدیم مدلمون رو بردیم بیستان مایتوان کردیم. مایتوان که مسیر گروپان رو میدونید که مایتوان گروپان چین بود و بعد اومد و اولویت کرد اصلا مسیر در واقع یه چیز دیگه الان شده و ما هم همون مسیر رو داشتیم و داریم طی می‌کنیم، یعنی هنوز هم توی همون نقطه هستیم. من اعتقاد دارم که اون مدل دیپ دیسکانت جواب نمیده در همه چیز، یعنی با اون سطح اون مدلی که ما برای وایرالیتی و برای تراکشن اولیه خیلی خوبه، اما بعد باید تبدیل به مارکت پلیس حوزه سرویس بشه که خب مایتوان هم همون مسیر رو طی کرده. ما هم در واقع داریم می‌دونید توی اون مسیر داشتیم حرکت می‌کردیم، الان یه خورده سرعتمون رو کند کردیم که روی پروداکت جدید داریم کار می‌کنیم، اما همون مسیر رو ادامه خواهیم داد. و وقتی مرج شدین اتفاقتون از مرج چی بود؟ یعنی الان با تیم دو تا تیم‌ها با هم جوین شدن، شرکا با هم جوین شدن، چه جوری روتون تاثیر گذاشت؟ ببین ما 2 تا هدف اصلی داشتیم دیگه. یکی بحث کاهش هزینه‌ها و مدیریت بازار بود. خب یکی که خب مثلا پرسونال دوپلیکیت داشتیم، اینا رو پروسسامون رو اپتیمایز بکنیم. یکی اینکه تو بازار بالاخره یه سری دیل ها و یک سری خریدها رو انجام میدادیم، مثل پول ها اینوست می‌کردیم که اونها رو بتونیم مدیریت کنیم، مارجینامون رو درست بکنیم، حاشیه سودمون. ماجرای دوم که ماجرای اصلیمون بود، ما می‌خواستیم از واقع تو تخفیف‌ها می‌خواستیم بریم این استراتژی جدیدمون رو پیاده کنیم و اونقدر تو دعوا بودیم با نتورک، می‌دونی اصلا نمی‌تونستیم سرمون رو بلند کنیم، یعنی این رقابت نفسمون رو گرفته بود. واسه خاطر همین که ماجرای دوم برامون قاعدتا ماجرای مهمتری بود. این دوتا رو چیز کردیم که خب دومی رو توی مسیرش هستیم، توی اولی هم شروع کردیم کارها رو کردن، یعنی تیم‌ها اپتیمایز شدن، تیم‌ها مرج شدن، آدم‌ها رو در واقع جای درست نشونیم، فرآیندهامون رو درست کردیم، اما هنوز جای کار داریم دیگه. یعنی اونجا به خاطر اینکه خود به کرونا دیگه به اون مدیریت بازار ما زیاد گیر ندیدیم، چون دیگه اصلا بازاری زیاد وجود نداشت. این شایعه به نظر درسته ریحونو دادن تخفیفانو گرفتن؟ نه بابا ای بابا یعنی من نشد توی این قضیه. هر بار ما میبینیم من وسط اصلا قاطی کرده بودم، رفته بودم ما نمیخوایم توی تو قرارداد که داشتیم دعوا مامانه ریختن رو سر من دوستان که این به اون وصله، نمیشه که اینجا یه چیزی باشه اونجا این اگر نشه اونم نمیشه. یعنی اصلا یکی از مشکلات این دیله همین بود دیگه، همه چیزو می‌خواست با هم دیگه حل بکنه. متأسفانه که هم مطمئنم شما اون طرف مجبور شدین کامپرومایزهای ویژه بکنین، هم ما این طرف مجبور شدیم اون چیزایی که در هر چیز بکنیم، هم مطمئنم حالا
طرف سوم هم لزوما همه چیز به مذاقش خوش نیومده توی این قضیه، اما در صورت تجربه متفاوتی بود و تجربه سختی بود دیگه. آره میدونم. من خیلی چیزا رو حالا دوست دارم بیارم بالا، ولی خب خیلیش ممکنه مثلا دوست نداشته باشی، شخصیت با هم صحبت کرده بودیم و اینا. ولی یه سوال خیلی کلی‌تر ازت میپرسم، اگه برمیگشتی عقب، برمیگشتی ایران؟ ببین چند تا جواب داره. شاید اون موقع بر نمیگشتم ایران، شاید هم بر نمیگشتم ایران. یعنی اگر فهم خودم از فضای ایران و حجم انرژی و تلاشی که گذاشتیم برای ساختن، من جونی که اونجا گذاشتم، موهایی که سفید کردم توی اون مسیر، واقعا اعتقاد دارم هر کویری بود تو الان آباد شده بود. به جد دارم میگم. یعنی هر جایی بود تو 10 سال اینجوری بهش آب بدی، از 7 صبح آب بدی تا 12 شب بهش آب بدی، یه چیزی جواب نمیزنه. و وقتی که برگشتم اونقدر چیزهای متفاوتی روی میز بود و شد علامت سوال که من اصلا یک لحظه اینا فکر نکرده بودم. از بحث منابع انسانی گرفته، شرکت در حقیقت آدم‌هایی که سطح حرفه‌ای‌گریشون هم بازار ایران، بازار اینترنشنال وجود نداشته، آدم‌هایی که توی خیلی از فیلدها از خودم بیشتر بلد نبودن، اصلا فیلد جدید بود، از اونها گرفته که حالا مسائل داخلی، از بحث اینوستمنت و اینوستور و اون فضای عجیب غریب سرمایه‌گذاری گرفته تا رسیده به المان‌های محیطی و امنیتی و نمیدونم بالاخره حکومتی و رگولاتوری و اصلا یعنی حواشی که وجود داره اونقدر بزرگتر از اصل قضیه میشه که اصلا تو اون آور رو نمیتونی پای اون دونه اکانتد براش نبود. یعنی من بذار یه چیزی رو بگم که بتونیم باز کنیم چرا این بحث رو من دارم میکنم، چون من مطمئنم یه سریا دنبال اینن که این جمله رو بشنون بگن آره اگه برمیگشتم عقب ایران نمیومدم، که از همین الان دیگه شل کنن، میگن خب پس فایده که نداره، من دیگه اساس ادامه نمیدم، کار نمیکنم. چون من از این نمونه‌های دوستا زیاد دارم که فقط بحثشون تو ایرانه ها، ولی میگه تو ایران کار کردن فایده نداره. میگم خب اینجا چیکار؟ برو پس اگه نمیشه که هم بمونی هم حال کنی که میدونی. واسه همین این هدف این نیست که مثلا من دارم این سوالا میپرسم و نازنین بگه که مثلا اگه برگشتم پس بگه از الان دیگه فایده نداره، ولی دنبال یه چند تا اینسایت هم توش. یکی اینکه مشکل اضافه شد، کم نشد، به قول تو مشکل هیدن کاست داشت. یه سری داستانا رو ما نمیدیدیم، نمیشناسیم. زمانی که ما اینوستمنت اولی گرفتیم شما اومدین و اینا، اون زمان شکوفایی بود، واقعا هممون روحیه گرفتیم، هممون احساس می‌کردیم که اوکی پس همین مسیره دیگه، پس اینا رفتم بعدون میذارم، بعد این دوتا بشکنن زدی دیگه، سومی همیشه ترکید اصلا دیگه باشه. و یعنی دقیقاً نکته درست. آره دقیقاً اون دوره‌ای که واقعاً اون دوره‌ای که فکر می‌کنم میشه 2015 16 17 واقعا عالی بود. یعنی واقعا من خودم همین الان که روی استارتاپ جدیدم که هستم و به استارتاپ‌های جدیدم به مراتب از استارتاپ قبلیم گنده‌تره، حتی تو حالت فعلی، یعنی ما الان تو سید استیج ترایب گنده تر از سری A مثلا توی ریحونیم، ولی اون انرژی و انگیزه و کارهایی که تو مملکت خودت میکردی با بچهای هم زبون خودت میکردی، بعد میدونی یه سنس مثلا یه سنسی هم از یه بیلانگینگی هم از کل قبیله ایران داشتی، یعنی جو ایرانو داری میبری. یه کلی مثلا با این کسایی که خارجی بودن داشتن میومدن تو این سری کارا رو میکردن. خیلی اون حالت قضیه آدمایی مثل من و تو که برگشتن اون ارق نشنالیستی که ایران بودنش بود، وگرنه من خاطرم از من اینجا که داشتم جدا میشدم از شرکت، اون اینوستور اصلی به من آفر کوفاندری فنی توی استارتاپ دیگه رو داد. گفتم برو بابا من اصلا دارم میرم. یعنی همون حسی که کنار خانواده‌ام، کنار یک گروه برای مملکت، هنوزم که هنوز اگر یک چیزی من اونجا نگه داشته باشه واقعیتش همینه. من هیچ جذابیتی دیگه اون مملکت اساسا تو این نقطه خیلی سخته جذابیت پیدا کردم واقعا. آره این بحث هنوزم با ما هست. یعنی مثلا منم که الان اینجام هنوز بهش فکر میکنم که دنبال یه روزنه امیدم هستی، ولی متاسفانه یه جوری دارن خشکش میکنن که نمیدونی میشه اصلا دوباره آبادش کردی یا نه، میدونی اصلا راه داره اینو دوباره آباد بکنی یا نه.
و حالا امیدوارم که اتفاقات خوبی بیفته. الان اوضاعتون چطوره پس؟ الان با این توجه به این که مثلا شرایط کرونا رو دارین، الان مثلا به عنوان یه آنترپرنور استراتژی اکوزیشن خواهد داشت تخفیفان در آینده نه چندان دور، چیکار باید بکنی؟ یعنی مثلا اگه بخوای، چون من یه اتفاقی برای من افتاد، من یادمه که موقعی که من داشتم می اومدم بیرون تو به من گفتی خوش به حاله، چون سخته تو به عنوان یه مدیر عامل بخوای یه پوزیشنی رو بتونی بدی یکی دیگه بدی، بتونی از تمام ریسپانسیبیلیت آزاد شی که بعد بتونی بری. یعنی یه جوری گیرم کردیم، میدونی. من یادم اون موقع من داشتم میادم گفتی خوش به حالت داری میری، ما گیر کردیم، ولی مثلا من تونستم مثلا سریع مدیر عملیات و اینا رو بدم و برم خودمو خلاص بکنم و وستینگم هم آرگیو بکنم و اومدم بیرون. که حالا وستینگر من فهمیدم واسه چی اینقدر راحت آرگیو کردم، چون اصلا قرار نبود آخرش نتیجه‌ای داشته باشه. آره اونم گفت باشه برو وست شد وسته اون از سمت من وسته و واسه همین من اومدم بیرون و اینا و حالا متاسفانه اتفاقی نیفتاد. ولی الان انگیزت چیه؟ جدا حالا از بحث این که بچه‌هاتو داری تو مملکت خودتو داری و اینا، الان با چه استراتژی دارین کمپانی میبرین جلو؟ آیا ببین آخه همیشه یه آرگومنتی هست، یه بحث یه آرگومنت ننوشته پنهانی هست که چون یکی از بزرگترین کمپانی‌های الان یا تیم اسنپ یا دیجی کالاس، به هر حال باید اکوزیشن از سمت اینا سرعت شکل بگیره. ریحون بحثش همین بود، مثلا من اینجا با مرشاد پزشک الوپی که صحبت میکنم، ما خیلی کارا رو میتونیم درست بکنیم اگه انگولکمون نمیکردن. مرشاد نه قرار بود برن مثلا فلیتو بگیرن، ما دیمندو بگیریم، ما اوردر جنریت کنیم، لید جنریت کنیم، اونا دلیور بکنن و بعدش میتونیم کارو بکنیم. انقدر این ایده های این که ما بریم بعدن دیجی کالا رو مرجمون میکنه، اون ما رو اکوار میکنه، اونا میرن با اونا، اصلا یه کار عجیب غریبی کردیم که اتفاقا نیفتاد. ولی الان این اکوسیستم، چون ببین کلمه اکوسیستم مثلا کلمه غلطیه، ما اصلا اکوسیستم نداریم تو ایران، میدونیم. آره هنوز دوتا کمپانی نیومدن بیرون اکوزیشن، هنوز از فاوندرهای قدیم دوتا انجل در نیومده، دوتا اینوستور در نیومده. چه اکوسیستم؟ این راز بقاست مگه اکوسیستم؟ میدونی این کلا ما نداریم اینو. آره ما کلا نداریم الان. ولی چون ببین من یه چیز جذابی که نازن اینجا وجود داره اینه که ببین من یه المنت مقایسه من دارم. ببین من اومدم ایران، ریحون رو زدم، هم پای من موند اینجا. اون موقع اینا ارلی شاپیفای جون شدن، الان اینا میلیونرن که روی استارتاپ ما هم پول گذاشتن. هیچی یه شغل گرفته بود توی یه استیج خوبی از یه کمپانی مثل شاپیفای تو کانادا، حالا کمتر هم یونیکورن داره شانس. آره و الان اومده رو ما اینوست داره میکنه. و این اکوسیستم یعنی یعنی اکوسیستم یعنی تو رفتی توی شرکتی ارلی، حتی پوزیشن دایره، حالا مثلا وی پی بوده، وی پی گرفتی، کمپانی آی پی او کرده، بزرگ شده، حالا تو ازش داری یه کش اوتی کردی، حالا تو به عنوان انجل رو 4 تا کمپانی دیگه داری اینوست میکنی. هنوزم اونجا هستا ولی داره اینوست میکنه. ما اصلا کسی به وجود میلیونری به وجود نیومده بخواد 2 تا کمپانی دیگه اینوست بکنه. و تخفیفان ازش انتظار میره که بتونه چند تا میلیونر معرفی کنه که بتونه اینوست بکنه رو 4 تا استارتاپ دیگه، از بچه‌ها 4 تا کمپانی دیگه درآد. این چه اتفاق میفته به نظر؟ واقعا با این فضای آی پی او مای پی آی که به وجود اومد به نظرم خیلی سخته راجع به این حرف زدن. الان نگاه کنین تمام همه این شرکت‌ها دوباره فوکسشون رو برگردونن سمت خودشون و رشد خودشون و به نوعی به وجود آوردن بیزنس هلسی که باتم لاینش مثبت باشه. یعنی دیگه انقدر هم دنبال اینوستمنت ندوه، هم چشم امید به اون آی پی او نداشته باشه، چون مشخصا حداقل حس اینه که اون دریاچه خشک دیگه خبری توش نیست. ما تو تقریبا واقعا هدفمون از این اینوستمنت اینه که اونقدر در واقع این لاینای فینتکی جدیدمون، این سرویس‌های کشبک اون اونقدر اسکیل می‌کنیم، چون پتانسیلش هم داره، مدل‌های پروون یونیکورن توی دنیا داره که خودش بتونه سرپای خودش وایسه. حالا این که میدونید در مسیر چه اتفاقی بیفته، اگر کسی باشد اکوزیشن انجام بده فبها، اگر آی پی اوی بشه فبها. اما من احساس و اعتقادم تو این چند وقته چیزی که دیدم واقعا به قول تو این اکوسیستمی که اونجا نیست، با مدل دکونای سنتی تو ایران کار کردی، یا خودت در یا خودت بخور، حالا از همون اینوست کن دوباره برگردون. از کلمه استارتاپ دیگه خیلی به اون معنای، مثلا چون کلمه استارتاپ داشت راجع به یه رشد، یعنی نهادینه شده توی معنی این کلمه یه رشد سریع هست که مال ما دوباره شد همون شرکت زدن. انگار بابام شرکت زده، شرکت خودشو داره و 2-3 تا شرکاش هم دارن حال میکنن دیگه. حالا مثلا
به خاطر حرفی که تو زدی اکوسیستم وجود نداره دیگه. اکوسیستم وقتی وجود نداره تو ناخودآگاه برای خودت وام منشوی دیگه. الان تو نگاه کن این کرونا اومد بیزنس‌های استارتاپی اینجوری زد نابود کرد. ما تونستیم 1000 تومان وام بگیریم از کسی اصلا اومد پشت ما وایسه نیومدن دیگه. خب پس هرچی خودت درآوردی همون خودتی دیگه. خودتی و خودت. آره توی برای ریحون هم این اتفاق خیلی بد هم تایمینگش هم بود دیگه. یعنی حالا میتونستن به عنوان اپورتونتی تبلیغ کنن اگر یه مقداری آداسیتی و جرأتش اگر بود، چون اولش رستوران بستن ولی مثلا از هفته بعدش دوباره وا کردن. اون موقع موقعیت طلایی بود ولی همون هفته اول که بستن دیگه بچه‌ها شروع کردن. آره میتونست موقعیت خیلی خوبی بشه. پس نازنین تو اوزاد پس الان توی ایران به راه دارین دوباره برمیگردین رو پاتون هستین خدا رو شکر. جزء از خب مگه چند تا استارتاپ داریم آخه؟ یه تخفیفانه و یه 4 5 7 8 10 تا دیگه هستن دیگه. ولی واقعا خب همین کاری هم که داری میکنی برای جزء 10 تا این دیگه میدونی، یعنی واقعا باز این جای شکرش باقیه. اصلا همین که هستین واقعا مرسی. میدونی چون یعنی همچنان بخوای یا نخوای پرچمدار این انرژی نسل جدیدی که دوست دارن یه سری کار رو بکنن. چون اگه نباشین ببین راستشو بخوام مثلا منم اگه دیجیکالا نبود منم شاید نمیومدم ایران. میدونی اینا بودن که مثلا یه حداقل پا شدیم اومدیم دیگه. آره ما فعلا پرچم بالا نگهداشتیم. خدا رو شکر میکنم که دیگه از اون پارسال این موقع خیلی اوضاعمون بحرانی و در و داغون بود. الان دیگه از اون فضای خودمون رو کشیدیم بیرون، یه خورده خیالمون داره راحت میشه. اینوستمنت اومده دیگه، سلام هم گازه رو بگیریم ان شاءالله که بریم دو به قول بچه‌ها. آره من اگه بخوام باز با خانم آنترپرنور صحبت بکنم، چون به من خیلی گفتن که آقا واقعا سعی کن با خانم‌ها بیشتر صحبت کن. خیلی جالبم هست که هم پسرا هم خانوما میگن که آقا خانومم بازم بیار، چون دوست دارم ببینم و هست واقعا به قول تو. فقط شاید باید یه مقداری باید بیشتر آدما با هم حرف بزنن و اینا. یکیو میتونی on top of your minded معرفی کنی؟ ببین هستن مثلا خانمایی که حالا قبلا درگیر مثل تبسم، مثل لنا، اینا تو ذهنم میاد. حالا الان استیتشون چیه اونو دیگه وقت خودت باهاشون صحبت کنی، چون میدونم مثلا تبسم از اون مامان پس در اومده الان داره یه کار دیگه میکنه، یا لنا یه مسیر دیگه رو در قدرت میکنه، باهاشون صحبت بکنی. اینا به ذهنم میرسه واقعا. حالا باید نگاه کنم و قطعا هستن که من زیاد ذهنم یاری نمیکنه، اما باز میگردم اگه بعد مینویسم. صداتو قطع کردم ولی صدات ضبط شده. دون وری باره. ببینم شما کامیونیتی خانومانه ندارین، آنترپرنور خانوما تو ایران؟ نه متاسفانه نه. حالا اصلا کلا با تو کامیونیتی نداریم که حالا خانوما داشته باشه. زیاد کسی با کسی کار نمیکنه. آره. که بدتر سخته. اصلا این کامیونیتی نیست. حالا بخواد زنونه مردونش هم بخواد بکنی دیگه. با هم بریزی پردن برداری فرق نمیکنه. آره عالی. نازنین میدونم خیلی سرت شلوغه، میدونم به وقت ایران هم یکم دیره و بچه داری و شرکت و اینا. خیلی خیلی خوشحال شدم دوباره باهات صحبت کردم. خیلی دلم تنگ شده بود کاش دوباره مثلا یه موقعیت پیش بیاد. منم نمیدونم چرا منم فکر نمی‌کنم بعد میتونم بیام ایران. منم میتونم بیام، نمیدونم چرا بهش فکر نکردم، ولی با توجه به شرایط الان خیلی علاقه ندارم. کارم هم خیلی زیاده فعلا، ولی به قول تو بعد نیاز دارم خانواده‌ام ببینم، نیاز دارم شماها رو ببینم، دوستان ببینم، همه رو دوست دارم ببینم تا یکم حال منم بهتر شه. ولی خیلی خوشحال شدم انرژی گرفتم با صحبت کردم. همینطور خیلی خوشحال شدم، دیدم دلم تنگ شده بود. ان شاءالله باز یه جایی تو دنیا هم دیگه رو ببینیم. مراقب خودت خیلی باش. شما پرچمدار نسل ماها در کانادا، تو محسن اینا خبرها رو آدم میشنوه واقعا افتخار میکنه. منم خیلی خوشحالم. امیدوارم بهتر کنین و امیدوارم که یه جای نزدیک دوباره سریعتر هم دیگه رو ببینیم. مرسی. ما پشتمون گرمه به شما و کارهایی که اونجا کردیم. اینجوری که آقا ما کردیم اینا میشناسن، بریم صحبت کنین اینا. دمت گرم نازنین، خیلی حال کردم. مرسی سهیل، مراقب خودت باش. سلامت باشی. قربونت برم. تو هم همینطور. قربانت، خداحافظ.